درود میفرستم خدمت همه شما دوستان و همراهان. اینجا کانال رازه و من فراز هستم. خوشحالم هستم از اینکه پر انرژی هستم. خوشحالم از اینکه امروز میتونم یه مقدار کنترل کنم افکار خودم و اجازه ندم افسار گسیخته برای خودش تصمیم بگیره، اون هم به واسطه یه درک و آگاهی که پیدا کردم و اون چیزی که فکر میکنم درست هست و توانایی انجامشو دارم. خیلیاتون اینجوری هستید، خیلیاتون توانا هستین، خیلیاتون قدرتمند هستین. تشکر من به خاطر اینه که یه روزی نسبت بهش هیچ گونه نه درکی داشتم نه شناختی داشتم و تازه از موقعی هم که درک و شناختم نسبت بهش پیدا کردم خیلی از مواقع توانایی اجراشو ندارم. خیلی از مواقع این قدرت که بخوام اون کاری که درسته رو بخوام انجام بدم تواناییشو ندارم. به هر حال قراره که اصلاح کنیم رفتار و طرز برخورد خودمونو. قراره که هر روز یک نفر بهتر، یک نسخه بهتر از دیروز خودمون باشیم. خیلی از مواقع فقط خود من اینجوری بودم که یک کاری رو انجام میدادم به اشتباه و بعد میگفتم متاسفم و میگفتم دیگه تموم شد، دیگه چیکار باید بکنم، همین بسته دیگه. دوباره یک گند دیگه میزدم، دوباره میگفتم متاسفم و میگفتم که بابا ببین من چقدر صداقت دارم، چه آدم خوبیم، عذرخواهی دارم میکنم. بعد صورتم هم اینجوری مظلوم میکردم که طرف مقابل حالا یا خانواده بوده یا پارتنر بوده یا محیط کار بوده یا جامعه بوده، هر کسی. بعد میگفتن که از این سوء استفاده میکردم که نگاه کن فراز صداقت داره میگه متاسفم پس دیگه بس کن دیگه. بعد که یعنی بعدها آگاه شدم دیدم نه، این فرار رو به جلو این که بگی متاسفم. شما وظیفه داری مسئولیت اشتباه خودتو بپذیری. آقا فراز شما موقعی که میای میگی متاسفم این یک اقرار کلامیه واسه این که بخوای طرف آروم کنی، گرچه که خیلی خوبه، خیلی زیبنده است، خیلی عالیه، خیلی جامع هست، ولی کامل نیست. زمانی که مسئولیت یک رفتار اشتباه رو بپذیرم در صدد تکرار نکردنش برمیام. در تلاش هستم که دوباره اون اتفاق نیفته و اگر دوباره اتفاق افتاد انقدر حالم بد میشه که دیگه بیشتر بخوام مراقبت کنم که تکرار نشه. پس از خداوند بابت درک و آگاهی که بهمون داره میده که بخوایم بپذیریم مسئولیت زندگی خودمون رو بپذیریم تشکر میکنم و اینو مدیون درک و آگاهی هستم که خداوند در اختیارم قرار داده و یعنی چیزی نبوده که من تلاشی واسه دونستنش کرده باشم و فقط گاردم باز بوده برای دریافتش. البته این چیزی که دارم میگم خیلیاتون بهتر از من هم میدونید هم در عمل کردش از من خیلی بهتر هستید و من فقط دوست داشتم تجربه امروز خودم رو بگم و این که بگم فکر میکنم یه کوچولو بهتر شدم. آره دوست داشتم اینو به شما بگم. با چنین مقدمه‌ای خواستم ذهن خودم رو آماده کنم که اگر امروز کار مثبتی توی زندگیم داره رخ میده من آدم زرنگی نیستم، من آدم خفنی نیستم، من آدم آگاهی خیلی نیستم. این فقط و فقط لطف خداونده. اونه که حواسش به منه، اونه که منو آگاه میکنه تو لحظه که من تصمیم بهتر رو بگیرم. چرا؟ چون معتقدم که خدای من، پروردگار من، آفریدگار من، هر اسمی که داره در لحظه همراه منه و اونه که کمک میکنه تصمیمات درست‌تر و بهتر رو در لحظه بگیرم. میخوایم فرکانس ذهنمون رو تنظیم کنیم روی امید.
امید به بهتر شدن، امید به شرایط بهتر جور شدن، امید به این که شاید یه روزی برسه که هیچ تغییری در بیرون به وجود نیاد، ولی یک دفعه متوجه بشم همه چی داره خوب پیش میره. فرکانس ذهن خودمون رو میخوایم تنظیم کنیم روی شادی، روی حال خوب، روی آرامش، روی آسایش. با چنین طرز فکری من چند ثانیه سکوت میکنم تا تو رفیق جانم بتونی تمرکز کنی. اگر نیت کردی و آماده ای، بشنوین غزل امروز رو. مسلمانان، مرا وقتی دلی بود که با وی گفتمی گر مشکلی بود. به گردابی چو می افتادم از غم، به تدبیرش امید ساحلی بود. دلی همدرد و یاری مصلحت بین، که استظهار هر اهل دلی بود. ز من ضایع شد اندر کوی جانان، چه دامنگیر یارب منزلی بود. هنر بی عیب حرمان نیست، لیکن ز من محروم تر کی سائلی بود. بر این جان پریشان رحمت آرید، که وقتی کاردانی کاملی بود. مرا تا عشق تعلیم سخن کرد، حدیثم نکته هر محفلی بود. مگو دیگر که حافظ نکته دان است، که ما دیدیم و محکم جاهلی بود. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این غزل از حافظ شیرازی. در ابتدا بگم که غزل 217 حافظ، غزلی که درش حضور داریم، در ایام پختگی حافظ سروده شده و خودش میاد به اون تغییر و تحولاتی که در اثر عشق در عشق به وجود اومده داره اشاره میکنه و داره اونو بازگو میکنه و از نقش عشق در زندگی خودش داره میگه. مسلمانان، مرا وقتی دلی بود که با وی گفتمی گر مشکلی بود. میگه من وقتی دلی داشتم که اگر دوچار مشکل میشدم باهاش در میون میذاشتم و مشورت میکردم. به گردابی چو می افتادم از غم، به تدبیرش امید ساحلی بود. اگر از شدت اندوه، غم، گرفتاری، حال بد، کینه، رنجش، حسادت، غبطه، داخل پرانتز بهت یک کلمه بگم، نقص اخلاقی، توی گرداب غمی فرو می رفتم، با چاره اندیشی اون دل امید رهایی و رسیدن به ساحل نجات رو پیدا می کردم. توی بیت 8، توی بیت آخر این غزل که میگه مگو دیگر که حافظ نکته دان است، که ما دیدیم و محکم جاهلی بود. میگه از این به بعد دیگه نگین که حافظ نکته سنجه، دیگه برای همه آشکار شده که او هیچی نمیداند و نمیداند و نمیداند. بریم ببینیم چی برای امروز من و تو داره این غزل. پیام میخواد بگه که یه مقداری دلخوری، دوست داری غر بزنی. برای منم پیش اومده بعضی موقع تلفن رو نگاه میکنم، مثلا میگم این فلانی چرا یه زنگ نمیزنه خبر منو بگیره، یا مثلا قبلا که جوان‌تر بودم اینجوری، مثلا این مامانم چرا زنگ نمیزنه ازم بپرسه مثلا فراز تو فلان گوشه دنیا مثلا حالت خوبه، چیزی کم و کس نداری، مثلا پول لازم نداری واسه واریز کنم. به خدا حالا اصلا نیازم نداشتم، ولی مثلا اینو دوست داشتم، مثلا فلانی زنگ بزنه بگه آقا مثلا فلان جای بیزینست فلان موضوع هست، دوست داری من واسه فلان کارو انجام بدم. خیلی توقع داشتم
خیلی آدم متوقعی بودم. خیلی از رنجش هایی که از دیگران داریم اصلا پای و اساس نداره، ایراد در خود ماست. میگه الان فکر میکنی توی دریایی از مشکلات و سختی ها رها شدی و کسی به فکرت نیست و شاید همین الان از چند نفر از کسی دلخور باشی. و پیام میخواد بگه که اگر امروز فکر میکنی مشکلی داری، اگر داستانی هست، یک زاویه دید تو ایراد داره، یا این که اگر هم واقعا مشکلی هست این مصلحته. حالا این مصلحت بودنه یعنی چی؟ یه مثال زنده دارم. مثال زنده مثالیه که به تازگی اتفاق افتاده باشه، قابل بیان کردن باشه و قابل درک باشه. این که اگه مشکلی هست مصلحته یعنی چی؟ یه 48 ساعت پیش گفتم، شاید اگه همیشه داری هر روز دنبال میکنی این قسمت رو داخل پرانتز بذار، ارتباطی به فال نداره، فقط مصلحت خدا رو میخوام بگم. توی یکی از قسمت‌های کاریم در کنار بیزینس قدیمم که بحث آموزش بود، الان هم راجبش صحبت کردم اینجا یا نه، یک کسب و کار آموزشی داشتم، شرکت آموزشی میگم داشتم به دلیل اینکه تا قبل از کرونا برگزاری سمینار و همایش و این داستان‌ها بود و بعدش که دیگه این کرونا شد رفتیم روی بستر اینترنت، سایت آموزش اینترنتی شد و در کنارش اومدم چند وقت پیش یه دونه سایت فروشگاهی رو اندازی کردم. خب نسبت علمشو داشتم، تخصصشو داشتم، بحث سایت و طراحی سایت و این داستان‌ها، ولی نسبت به اون اقلام و اجناسی که اونجا میخواست فروش بره من آگاه نبودم. یعنی مثلا بعد با چند تا از تامین کننده یا داخل کشور یا خارج از کشور صحبت میکردم که اینا مثلا اون جنس خودشونو به من بدن یا من ازشون بخرم و این به فروش بره. خیلی خوب بود، همه چی عالی بود تا اینکه یک مشتری ناراضی پیدا شد. مشتری که اومد به این پرسنل من گفتش که اون چیزی که شما به من معرفی کردین با این چیزی که دست من رسیده تفاوت داره. وقتی که این پرسنل من به من این گزارش خطا رو دادن، علیرغم این که مثلا نباید حال من بد می شد، ولی چند ساعت ذهن من فلج شد. از این نظر که 20 تا 30 تا احساس و همزمان داشتم تجربه می کردم. حس می کردم یکی سرم کلاه گذاشته، حس می کردم که یه کسی حس می کنه که من سرش کلاه گذاشتم، حس می کردم که قربانی شدم، حس می کردم یکی فکر می کنه به واسطه برند من، بیزینس من اون قربانی شده، حس می کردم که الان باید خیلی احساسات دیگه که یک سلسله احساسات با هم دیگه حمله کرد به من و فلج شدم. ذهن من فلج شد. تنها کاری که تونستم بکنم با یک نفر مشورت کردم، راهکار ازش گرفتم. گفت چند وقت داری این کار انجام میدی؟ گفتم کدوم کار؟ من مثلا 13 سال 14 سال تو حوزه کاری خودم مثلا تجربه دارم. گفتش نه، فروش این محصول. گفتم شاید 2 هفته است. گفتش که خب اون نفری که داری باهاش کار میکنی کیه چیه؟ گفتم اونو من میشناسم چندین و چند ساله. گفت بهش خبر دادی این گزارش خطا که واسه تیکت اومده؟ گفتم نه. گفتش هنوز به اون نگفتی ولی به من گفتی؟ گفتم که خب چی میخواد بهم بگه؟ گفت تو اصلا چرا داری انقدر زود قضاوت میکنی؟ بهش یه اطلاع بده. گفتم باشه پس بذار با اون صحبت کنم بعد به تو زنگ میزنم. با تامین کنندم صحبت کردم، گفتش آره اشتباه شده ظاهرا و بلا فاصله یه دونه کد به من داد. گفتش اینو بفرست واسه طرف و طرفم تشکر کرد بابت پیگیری. حالا همه این کارا رو کی داره انجام میده؟ پرسنل من داره انجام میده. من فقط شاهد این قضایا هستم که کی داره به کی چی میگه. اینا در عرض 1 ساعت 2 ساعت همه چی درست شد. جنس قرار شد مرجوع بشه قبل از اینکه پول طرف عودت داده شد و اون محصولی که طرف میخواست بدونی که پولشو واریز کنه ما واسش ارسالش رو انجام دادیم. فیش ارسالش که از انبار میخواد خارج بشه من فرستادم و همه چی خوب شد. مصلحت تو چی بود؟ این که یک اشتباه پیش بیاد،
من نسبت به اون تامین کننده آگاه تر بشم، نسبت به اون جنس و کالا آگاه تر بشم و همه چی یک نظمی پیدا کنه. از همه چی مهمتر من یک تجربه کسب کنم. پرانتز رو میبندیم. به واسطه یک سری از اشکال‌ها، یک سری از اشتباهات، یک سری از ارتباطات نادرست تجاربی به وجود میاد که به شدت ارزشمنده و با پرداخت یک بهای بسیار به شدت کوچیک یا به لحاظ اخلاقی یا به لحاظ مالی میشه جلوی یک سری از اتفاقات و اشتباهات خیلی بزرگتر رو گرفت. از همه چی مهمتر میشه یه درسی گرفت. اگر امروز مشکلی توی زندگیت هست، به جای اینکه بخوایم قُر بزنیم، بیا بگرد ببین قراره با وجود این اشکال و اشتباه چی درس بگیری. همه چی حل میشه، همه چی به شدت خوب میشه، به شرط اینکه نسبت بهش آگاه باشی. حتی تو حال بدی یک درس نهفته است. پیام اینو گفت که اگر امروز مصائبی تو زندگیت هست، به خاطر بی‌توجهی خودته و با اون هوش و درایتی که از خودت سراغ داری، خیلی خوب میتونی از این دردسر رها بشی و هنوز هم دیر نشده و یک تصمیم درست باید برای نجات خودت بگیری. نجات که میگم، درسته صحبت مرگ و زندگی نیست، ولی بعضی از اتفاقها برای ما فلج کننده است. مثال زنده‌شو همین الان زدم. یک اتفاق به شدت کوچیک، به شدت پیش پا افتاده رخ داد، ولی ذهن من فلج شد و وقتی اینو داشتم به اون دوستی که باهاش مشورت میکردم میگفت این خیلی پیش پا، این خیلی ساده است توی بحث این موضوع، ولی انقدری که من مثلا به مشتری مداری اهمیت میدادم، برای خودم 1000 تا سناریو عجیب غریب بافتم و فقط اون لحظه تونستم با یک نفر صحبت کنم، میگم آقا راهکارش چیه؟ دیدم اصلا مشکلی نبوده، چند تا هماهنگی نیاز بوده. فقط اینو گفتم شاید تو هم امروز فقط به یه چند تا هماهنگی نیاز داشته باشی که راه نجات برات پیدا بشه. به فکرش افتادی؟ و همونجوری که حافظ بهش اشاره میکرد، اگر عشق به سراغت اومد استقبال کن که باعث رشد و تعالی تو میشه. این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجا با من همراه بودی. ببخشید اگر قصه ای رو گفتم، درد و دلی کردم که یکم طولانی شد. ببخشید اگر به تازگی وارد چنل شدی. معمولا این کار رو نمی کنم، بیشتر هدف فقط اینجا حافظ خونی و انرژی خانیه و همین یه دعای کوچیک میکنم و از حضورت مرخص میشم. زندگی راز بزرگی است که در ما جاری است. زندگی فاصله اومدن و رفتن ماست. رود دنیا جاری است، زندگی آبتنی کردن در این رود است. زندگی وزن نگاهی است که در خاطره ها میماند. شاید این حسرت بیهوده که بر دلداری شعله گرمی امید تو را خواهد کشت. زندگی درک همین اکنون است، تو نه در دیروزی و نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. شاید این خنده که امروز دریغش کردی آخرین فرصت همراهی با امید است. تو نه در دیروزی و نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. پوینده باشی و پایدار.